در این مطلب به یکی از نوستالژی های خودمون میپردازیم، یعنی مک یا همون ماک خودمون. گرچه امروزه در کشورهایی مثل استرالیا هم تولید میشه و اون هم در کلاس های مختلف، ولی در این مطلب به کلاس سوپرلاینر اون میپردازیم. این نیو فیس سال 2024 شه که برای حمل بارهای بیش از 200 تن طراحی شده، اون هم با طول 7.5 متر، عرض 2.5 متر و ارتفاع 3.9 متره. مجهز به یک موتور توربو دیزل 6 سیلندر خطی، اون هم با حجم 16.1 لیتره که در مجموع 685 اسب بخار توان تولید میکنه. اون هم با گشتاوری معادل 3150 نیوتن متر. از امکانات داخلیش هم میشه به سیستم تهویه مطبوع، یخچال، تخت خواب، نمایشگر دیجیتال، مجهز به یک گیربکس اتوماتیک مک ام درایو 12 سرعته است. البته در بعضی از مدل ها دستی 18 سرعته هم داره. این هم یک نسخه سفارشی 780 اسب بخاریه که انصافاً با روح انسان بازی میکنه. قیمتش حدود $700,000. البته نسخه های استانداردش قیمتی بیش از $150,000 دارن.